میدونم باورت نمیشه ولی این کاپکیک های شکلاتی مثل پنبه تو دهن آب میشن. سلام، من غزالم و تو این ویدیو قراره با هم این کاپکیک های خوشمزه با مغزی کرم پنیری رو درست کنیم. برای درست کردن کرم پنیری ما نیاز داریم به 200 گرم پنیر خامه‌ای، 2 قاشق غذاخوری شکر یا پودر قند، 1 بسته وانیل شکری یا 1/4 قاشق چایخوری وانیل مایع. ابتدا پنیر خامه‌ای، شکر و وانیل رو توی یک کاسه کوچیک ریخته و خوب مخلوط میکنیم و مواد به دست اومده رو فعلا داخل یخچال میذاریم. برای درست کردن این کاپکیک ها ما نیاز داریم به 2 عدد تخم مرغ، 170 گرم شکر قهوه‌ای، 100 میلی لیتر روغن مایع، 200 گرم خامه ترش یا باتر میلک، 200 گرم آرد، 20 گرم پودر کاکائو، 1 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر و 1 پینچ نمک. تخم مرغ ها رو با شکر قهوه‌ای و وانیل 3 تا 5 دقیقه با همزن هم میزنیم. روغن و باتر میلک رو اضافه کرده و در حد 1 دست شدن هم میزنیم. طرز تهیه باتر میلک رو داخل کپشن براتون گذاشتم. آرد و پودر کاکائو رو طی 2 مرحله روی مواد علک کرده و خوب مخلوط میکنیم. نمک و بیکینگ پودر رو اضافه کرده و با لیسک خوب مواد رو مخلوط میکنیم تا 1 دست بشه. حالا موادمون رو داخل کپسول های کاپکیک میریزیم و باید حتما حواستون باشه که 2/3 از کپسول ها رو خالی بذارید تا کاپکیک ها فضای کافی برای پف کردن رو داشته باشن. حالا نوبت مواد پنیریمون هست که از یخچال در میاریم و داخل قیف میریزیم و وسط مواد پایپ میکنیم. من روی کاپکیک ها مقداری خلال پسته و خلال بادوم ریختم. شما میتونید از شکلات چیپسی هم استفاده کنید. کاپکیک ها رو تو فر از قبل گرم شده با دمای تقریبی 180 درجه به مدت 25 تا 30 دقیقه میپزیم. بعد از پخت اجازه میدیم که کاپکیک ها کمی خنک شن و بعد میتونید نوش جان کنید. اگر این رسیپی رو دوست داشتین حتما امتحانش کنید، برای دوستاتون بفرستین و اگر سوالی داشتین میتونین تو کامنت ها ازم بپرسین و به هم بگو که دوست داری رسیپی بعدی چی باشه. برای دیدن رسیپی های بیشتر حتما یه سر به کانالم بزن.